بسیار مهمی رو انتخاب میکنه برای اینکه خود کارتشون رو در واقع انتخاب توانایی به افتخار همه بانوان خوب این سرزمین کشمیر.
فلان یا ستون نگاه کن حالا نگاه اینجا رو گرفتن جا فکر می‌کنیم همه رو بدن تقریباً 2 الی 3000 سال قبل از داریوشور هم همچنان مورد مهر و رحمت قرار می‌گرفته. اینجا مهرپرستی انجام می‌شده. پس این کوه بسیار مهمی رو انتخاب می‌کنه برای اینکه بتونه کاخش رو روش سوار کنه. یعنی شما جایی که الان قرار دارید روی کوهی شد. دامنه کوه رو صاف می‌کنه به سمت پایین که میاد. خب شیر زمین بوده. مجبور میشه یک سری سنگ‌هایی رو از سمت حالا معادن سنگی در این اطراف قرار داره برش بزنه به اینجا بیاره و صبح موبایلتون میگم یه دانه بیا نگاه کنیم نگاه کنیم
شغلشون به برابر از آقایون بوده. 6 ماه مرخصی زایمان داشتن، حقوق بهشون میدادن و نوعهای خشک سندش تو موزه اینجا هست پیش حقوقی در داخل این هموطنان گرامی می‌دونید با روی پایین بازی از آثار کهن به حیثیت اساسی و فیلمبرداری درواز باشه در حال میگن با شیر هست، یاد شیر رو در دست گرفت و خنجر رو داخل شکمش رو میبره. چقدر ماشاءالله. خشایار شاه بوده. بعد داریوش دوم دکتر عقاب یا شاهینه حتی پال هم داره. تو راضی نباشی؟ این یه ذره از خودم دارم نه بریم. اما اگه نبودیم اینجا ماما بیا. در تورات 23 بار نام ایشون میاد.
فکر کنم اما یک داریوش سومه. نمیدونم یک داریوش یکیش اردشیره. هم زاویه هم بد شده. فرهنگ مردم یعنی آکروپولیس میلان نه من مامان نمیبرم میخواستم با مامان عکس بگیرم که مامان نمیبرم خوبه؟ بله بله. این دور رو برست شدم ارغوانه آقا فلان درسته؟ نه کجه
اینجوری کنید اینجوری بابا کنی برای بابا چقدر نگاه کنید فقط وایس بچه از منم بیام با هم به افتخار همه بانوان خوب این سرزمین تشویق شایسته ماشاءالله زنده با درود بر این همه انرژی مثبت خوبتون. انشاءالله که تا پایان برنامه در کنار ما باشید. من سکوت میکنم که دوستان عزیز صدا بردار هستن. شکر. محترم با شما بودید گفتیم پاتون رو لبه سنگ نذارید. آره بابا شاعر بودش یه شاعر
پرواز باش برو آرتین من دم درش
Florencia.
گرفتم. من شوهرم خیلی خوش آمدید. نظرشون عوض نشده قبل کالجی بریم یکم جلوتر
آب همون تازه کن شست دوها تو آوردیم شربتش کن شست دوها تو آوردیم شربتش کن یار بابا رعد خدا بیشتنا بابا همه یار بابا کل بسته بابا سر میخه من خودم میدوزم یاله من سر میخه من خودم میدوزم هر کی بشه زن کارم مثل گل میدوزم هر کی بشه زن کارم مثل گل میدوزم یار بابا نه خدا شراب بابا یار بابا کل ماشاءالله خواهر عروس خب عزیزای دلم Baba